بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده‌های بسیار محترم، امروز کوشش میکنیم پروگرامایی بکنیم که سوالاتی که در ذهنتان راجع به موضوعات شخصی است و موضوعات حیاتی که شما هم به او روزمره فکر میکنین و کوشش میکنین که یک زندگی خوش داشته باشین، سر از او بحث بکنیم. یکی از سوالاتی که اکثرا میشه از ما به زندگی شخصی می که ما چطور تا حال 7 نکاح کردیم و فعلا 4 خانم دارم. از نگاه صحت ای چی مفیدیت داره؟ یعنی چرا الله این قانون قرار داده بر انسان، بر مسلمان، که او میتونه تعدد ازواج داشته باشه به اساس ظرفیتش؟ اول خب باید بهتون بسیار با وضاحت بگوییم که موقف اسلام در مسئله تعدد ازواج شروعش ایسته که اگر یک انسان به اساس ظرفیتش است، هر قدر ظرفیتی که داری به اون اندازه میتونی که از نعمتهای الله مستفید شوی. یعنی اسلام اول تجویزش ایسته که وقتی که ظرفیت پیدا کردی که یک خانم داشته بتانی، یک خانم بگی یک خانم خوشبخت بساز، با او یک زندگی صحتمند داشته باش. تا وقتی ایره ثبوت نکردی هرگز به فکر خانم دوم نشو، چرا که بسیار مشکل است که انسان تمام شرایط و ظرفیت داشته باشه که یک خانم خدا بتانه که بسیار یک زندگی خوش آرام بده، که این هم امروز یک زندگی بسیار صحتمند داشته باشه و این در دنیا بسیار کم است. اگر ما احصایه بگیریم شاید بسیار در احصایه ما مشکلات ما مواجه شیم که کسایی که یک خانم دارن تا چی سرحد دانستن که اونا را خوش نگاه بکنن و بتانن که تمام حقوقی که یک خانم داره برازو مهیا بسازن. بسیار کم است، بسیار کم است و این شما در جامعه باید خودتان تجربه میکنین و میبینین. پس تعدد ازواج در قرآن و در اسلام بر انسانایی که استثنایی هستند، برتری دارن از هر نگاه بالا انسانای دیگه، اونا میتونن که اضافه تر از یک خانم خوشبخت بسازن و خودش خوشبخت بسازن. بدون شک ما باید بفهمیم در زندگی یک انسان اگر مرد است، بهترین و آخرین نعمتی که در دنیا برازو الله عطا کرده یک خانم خوب است. از خانم خوب کرده هیچ نعمت دیگه در دنیا وجود نداره که بهتر و خوبتر باشه، به شرطی که خانمش خوب خانم باشه و برای خانم از یک شوهر بسیار خوب و عالی هیچ نعمت دیگه نداره که او در زندگی داشته باشه. پس ایناله وقتی که یک انسان وقتی میتونه که بره به تعدد ازواج که واقعا مومن باشه. و مومن کی میتونه بهترین و خوبترین مومن باشه؟ که اول علم به انتها راسخ و قوی سطح اسلام داشته باشه، قرآنی علمش به انتها عالی باشه، عملش به اساس قرآن باشه. پس شما ببینین که اینجاست که خوشبختی به وجود میاد، محبت به وجود میاد و اسلام ایره مکمل امر کرده که نکاح وقت صورت میگیره که یک زن و مرد عاقل و بالغ باشن در موجودیت 2 شاهد و تعیین مهر، اینا میتونن که نکاح بکنن و اساس نکاح محبت است. تا یک کس 2 نفر با هم یکی دیگر دوست نداشته باشن نکاح ممکن نیست. در اسلام او نکاح اگه جبری می باشه او جبری است و نکاح نیست. اینال شروع اساس وقتی که به اساس محبت باشه، شما ببینید که یک کس دوست داشته باشه، اونا شما رو دوست داشته باشه، بدون شک یک زندگی پر محبت باعث و نتیجه چی میشه؟ صحتمندی میشه. اینال مشکل در کجاست؟ بسیار مشکل است که الله این نعمت برای هر کس بده که 2 طرف با هم خوش باشن و دوم مثلا اختیار به هر 2 نفر داده. هیچ دختر و هیچ زن در اسلام
حق و حقوقش کس گرفته نمیتونه که یک کس با یک کس محبت نداشته باشه و او را با او ازدواج بکنه. اما وقتی که یک دختر با یک مردی که خانم داره و او را دوست داره میخواد ازدواج بکنه، با وجودی که از نگاه طبیعتاً شاید مشکل است، ولی مفاد از اینکه با یک نفر محبت داشته می باشه به صدها بار اضافتر نسبت به ایسته که یک خانم دیگر او قبول بکنه. پس وقتی که ما ظرفیت از این داشتم که خانم اولی خود خوب زندگی دادم و ایره باز با اساس از که ما تفسیر قرآن کردم، علم قرآنی ما بسیار کامل شد و دکتر بودیم، مسئله صحت رهبری کردیم. پس از نگاه علم ما استثنایی ترین انسان در عصر و زمان عزیزتم که ما این ظرفیت دارم که من بفهم که چطور میتونم که علم حقیقی را برای خانم خود بدم تا او حق و باطل بفهمه و با ما محبت به انتها داشته باشه، ما با او محبت به انتها داشته باشم، با او به انتها عدالت و مساوات کرده بتانم و یک زندگی خوش و با محبت او را بدم. پس همون سبب شد که ما رفتم به تعدد ازواج و شرایط ما طوری بود که تا یک دختر سر ما عاشق نشه، مرا دوست نداشته باشه، او را به خاطر علم و به خاطر شخصیت من، نه به خاطر پول و مقام من که او دومی جایگاه خود داره. اما بود که کسایی که مرا دوست داشتن و ما پیشنهاد کردن و شرایط مرا قبول کردن و ما هم دوستشان داشتم، با هم نکاح کردیم. شرایطی که ما برای ازدواج داشتیم دمی 7 نکاح تا حال هیچ مثال نداره در دنیا و این قصه و این طوری که عملا صورت گرفته ما خوب نمیفهم، ولی میدانم که در دنیا تالی به این شکل هیچ نشده. اولین شرط ما بوده که باید به انتها یک دختر مرا دوست داشته باشه که غیر از من هیچ کس دیگر دوست نداشته باشه و نخواهی با دیگر کس ازدواج بکنه و من هم او را دوست داشته باشم. دوم، او به هیچ عنوان شرایط دیگه مرا باید همگیش قبول بکنه. ایسته که من برش 1 گرم طلام نمیخرم. چرا؟ دلیل من ایسته که تو مرا دوست داری، تو به خاطر پول و پیسه و طلا نباید با ما بیایی. به هیچ خانم خود ما 1 گرم طلام نخریدیم، نمیخرم. سوم شرط ما ایسته که ما وقتی که نکاح محمدی میکنیم ساده، دو دایره زده نمیشه، دو موسیقی نمی باشه، با هم میشنیم در موجودیت شاهده فامیلش و یکی دیگر قبول میکنیم و نکاح خودم اکثرا خود ما نکاح خود بسته میکنیم در موجودیت شاهدان و بسیار خلاص و به شکل ولیمه یک پارتی میتیم و چند جور لباس میخرم و پیش خانم قبول داشته باشه که ما در تعدد ازواج 4 خانم مرا قبول باید داشته باشه. این بود که هیچ کس فکر نمیکرد که به این شرایط کسی پیدا شود که با ما ازدواج بکنه، ولی بدون شک که تعداد کسایی که خواستن با ما ازدواج بکنن زیاد بوده و زیاد است، علاقمند زیاد هستند، ولی مشکل شرایط پرشان هستند و دو نفرای بسیار استثنائیش بیرون میشه و به بسیار خوشی میخواین با ما نکاح کردن و ما هم بسیار یک زندگی موفق داریم. در این شک شبه نیست که تا سرحد بین زنها یک نوع سعادت، یک مشکلات ها وجود داره، ولی این به شکل نرمال یک زنی که میره در خانه تنها یک زن می باشه، با خوشی خود مشکل داره، با نانی خود مشکل داره، با شوهر خود مشکل داشته می باشه، این جزء از چیز است. ولی این آهسته آهسته با آموختن علم، زیاد علم و فهم قرآن و ایمان آهسته آهسته از بین میره و به انتها در تعدد ازواج فعلا و دیگر سنی که
همیشه با ما ازدواج کردن، سنشان به حد کمتر نسبت به من بوده باشه. اینا من چی برتری دارم که این دخترها ایره درک میکنن و میخواین خانم بشه. یک دختر با یک کسی که ازدواج میکنه چی میخواه در زندگی؟ او ایره میخواه که اولین کار را که شوهرش برش بکنه بهترین محبت بده، پاکترین محبت بده، با وفادارترین انسان باشه. که من امروز انشالله محبتی که من میتم هیچ در بشریت فعلا اصلا تصورش شده نمیشه. وفادارترین هستم با هیچ انسان غیر خانم خود. ما به هیچ نوع رابطه غیر مشروع تصورشان نمیکنم، از اینا نفرت دارم. دوم مسئله است که هر یک شوهر سرش فرض است که علم اساسی بنیادی حیاتی که عبارت از صحت اسلام است او را بارش بده که من بنیانگذاری فلسفه هستم. یعنی در مقابل علم صحت اسلام ما هیچ انسانی وجود نداره در یک زمان که اندکش هم بفهمم. پس من هر خانم خدا که میایه عالمه میسازم و هر خانم فضل خدا حاله به اندازه علم دارن در صحت و اسلام که در مقابلشان شاید هیچ کسی نداره. و هر روز هر شب اینا را درس میتم و عالمه شدم. رای جنت برشان نشان میتم و نمیگذارم که اینا کار بیهوده و کار باطل و ناحقی را بکنن که خدا ناخواسته به طرف جهنم برن. و انشالله در قرآن هم آیت است که الله میفرماید که مؤمنین با خانمایش داخل جنت میکنم و ما خانمای خود انشالله که با خود با اساس وعده الله که در قرآن با مؤمنین کرده که وارث جنت فردوس هستن داخل جنت میکنیم که ابدالابد با هم محبت داشته باشیم و ابدالابد با هم زن و شوهر باشیم. که و از نگاه مسئله مالی ما مشکل ندارم که مسائل مالی ما مشکلات داشته باشه. پس در دنیا بسیار مشکل است و این استثنایی گپ است که یک نفر علم به مثال داشته باشه، محبت به مثال بده، وفاداری به مثال بده. ما برای خانمای خود برای کلش گفتیم اگه یک دروغ ما در کل زندگیتان شما گیر کردین، ما هر جریمه‌ای که میخواین ما براتون میتم و در پالویش هیچ وقت نمانه خانمای خدا که در راه باطل بره و امرای خود انشاءالله جنتی بسازه و از نگاه عدالت و مساوات اما بهترین و خوبترین بعد از پیغمبر صلی الله علیه و سلم بتونه که با خانمای خود عدالت و مساوات بکنه. این تو شخص من فکر میکنم وجودی نداره در عصر زمان و شاید آینده هم به مشکل پیدا شود. پس این خود استثنایی بودن ما باعث ازی میشه که کسایی که با خدا ایمان، دخترایی که با خدا ایمان دارن، با روز قیامت عقیده دارن، جنت و دوزخ خوبتر میفهمن و میخواین که یک شوهر بسیار وفادار داشته باشن، اونا حاضر میشن که با ما ازدواج بکنن و یک زندگی جنتی را در روی زمین تجربه بکنن و با هم انشاءالله در روز قیامت. پس این تعدد ازواج استثنایی است. بر استثنایی انسان ها مثل محمد صلی الله علیه و سلم استثنایی بود، تعدد ازواج برش بهتر بود و خانمات دانستن که خوب جنتی شوند و زندگی بسیار خوب و آینده خوب داشته باشن. و اصحاب کرام بودن و در این زمان ما و شاید بسیار کم نفرای وجود داشته باشه که مانند ما استثنایی باشن و ظرفیت زیره داشته باشن که اونا تعدد ازواج بکنن. پس تعدد ازواج در اسلام بسیار بسیار برای انسانای استثنایی است و این به این معنا نباید باشه که هر کس فکر کنه که من باید زن دومه بگیرم. نه خیر برادرها، شما اگه بتانین یک زن بتانین خوشبخت بسازین، شما واقعا مؤمنین خواد بودین و جنتی خواد بودین. آنانی که با اساس شهوت و هوس به تعدد ازواج میرن و ظرفیتش ندارن، سر به دنیا برای خود جهنم میسازن و برای خانمای خود جهنم میسازن و بالاخره در او دنیا اهل جهنم میشن.
پس تعدد ازواج برای صحت انسان به انتها مفید است و انسان جوان نگاه میکنه، صحتمند نگاه میکنه، به شرطی که تمام شرایطش که پیشتر گفتم یک انسان داشته باشه و اگر نداشت دنیا برای جهنم میشه. پس تعدد ازواج باز تاکید میکنم برای استثنایی انسانایی که بهترین مؤمنین باشن، خوبترین مؤمنین داشته باشن و تمام خوبی های دنیا در او جمع شده باشه برای اوناست، نه برای هر کسی که به نام مسلمان است و اونا بخواین که ازدواج اضافه تر از یک بکنن. تشکر از بینندگان محترم. امید است که پیغام مرا درست گرفته باشین که کی میتونه که تعداد ازواج یعنی اضافه تر از یک زن داشته باشه. و قصه که ما براتون کردم میخوایم از کلتان بدون تعصب، بدون احساسات شما سر فکر بکنین قصه که ما براتون کردم، شرایطی را که ما ازدواج کردیم، اگر در کدام فیلم دیدین، اگر در کدام کتاب شنیدین و یا کس خیالش کرده باشه، تصورش کرده باشه، در دنیا برای ما او را رفرنس بدین. ما فکر میکنیم وجود نداره که به تمام شرایطی که قرآن و اسلام او را گرفته بسیار مشکل است که انسان به این اندازه الله نعمت بده که از هیچ نگاه و کمبودی نداشته باشه، از قوی فیزیکی، جسمانی، روانی، اجتماعی، علمی، تمام چیزا در این جمع شده و بتونه واقعا تعداد ازواجه. و یکی از بزرگترین مثالهای دیگه است زمان ماستم که این قانون الله را تطبیق کردیم. هم خانمای ما به انتها خوش هستن و هم ما خوش هستم و در روی زمین ماننده که آدم در جنت زندگی بکنه میکنیم که خودش یک بزرگترین مثال است برای ثبوت قانون الله. پس امید است که ما قرآن، مسائل نکار و مسائل صحتمندی را، اگر نکاح هم از به خاطر صحت است، این خوبتر بفهمیم، خوبتر بدانیم و سوالای ما بسیار با شکل واضح و قناعت بخش پیش خود ما حل باشه، در فامیل حل باشه. و آخر پیغام است که هیچ انسان مسلمان و مؤمن و جنتی شده نمیتونه که برای دختر خود انتخاب شوهر نته به اساس انتخابش و جبری به هیچ عنوان. هر مادر پدری که سر دختر خود، سر پسر خود جبری نکاح میکنه، اونا بزرگترین گناهکار هستند، اونا بدون شک اهل جهنم میشن. یک وقت پدر و مادر میتونه که جلوگیری از نکاح اولادای خود بکنه، ازدواج بکنه، در صورتی که یک کسی را انتخاب میکنن که اونا نااهل میباشن، اونا مواد مخدره مبتلا میباشن، بی عقیده میباشن. در غیر از او دخترایتان، پسرایتان همیشه به اساس حکم الله انتخاب بتین که با کی ازدواج میکنن و هرگز مسائل جبری نکنین که گناهکار میشین، اهل جهنم میشین. تشکر از توجهتون.